سلام. توی این ویدیو میخوام یه سری مطالب جامع تری در مورد برش و وصل کردن آستین براتون بگم، ولی قبلش میخوام نظرتون رو اینجا جلب کنم. یه نکته دیگه ای در مورد برش عصایی هم بهتون بگم. برش عصایی یا هر جایی که این شکلی دو تا جای تیز و زاویه دار میخوان به هم دیگه وصل شن، بهش میگن در اصطلاح make a square، یعنی اونجا رو باید یه مربع درست کنی. یعنی چی؟ مثلا وقتی که اینجا برش منه و من براش جای دوخ گذاشتم، وقتی که به این بالا میرسم، بذارین با متر نشون بدم که راحت تر بتونین تشخیص بدید. ببینین فرض کنین من اینجوری اینجاها رو 1 سانت جای دوخ گذاشتم. وقتی که میرسم به این لبه، ببینین اینجا الان این بالایی خودش 1 سانت جای دوخ داره. من به این نقطه آخر که میرسم، مترمو که این شکلی قرار بدم، این خط مترم الان داره در راستای این خط میگذره. پس هر خطی که بهش عمود کنم این شکلی، هر خطی که ازش خارج کنم، یه عمود اینجا داره ایجاد میکنه. یعنی من اینجا توی این گوشه دارم یک گوشه مربعی میسازم. یعنی ما تو جاهای گوشه دار بهتره که یه زاویه قائمه بسازیم. حالا اینجا چطور؟ اینجا ببینید الان من اینجا 1 سانت جای دوختم رو میذارم. دوباره به این لب که میرسم، مترم ببینید چه شکلی گذاشتم، مثل اینکه این خط داره از وسط این خط متر من رد میشه. پس از این گوشه اگر خطی به بیرون بکشم، این خط به این برش عموده. ببینید اینجا یعنی یه عمود ساختم و براش اینجا 1 سانت رو علامت میزنم. حالا وقتی میخوام ببرم چه شکلی میبرم؟ اینجا هلال حلقه آستین رو میبرم، از اینجا میام اینجا و بعد میام پایین. توی این یکی هم همینطور اینجا رو میبرم، از اینجا به اینجا میبرم و میرم بالا. بعدم وقتی که میخواین رو هم بذارین، این دوتا راحت روی هم میفته. حالا من دوختشم بهتون نشون میدم.